چجوری رها باشیم و استرس کار رو نداشته باشیم. تا موقعی که استرس کار هست اون کار شما خیلی تاریک میشه و خیلی ضعیف میشه، حتی خودتو ضعیف میکنه. تا موقعی که برای کارت، اگه داری کار میکنی، تا موقعی که برای کارت رها نباشی و میدونی یکی هست که همه اینا رو چیده، شما فقط تجربهش میکنی. یکی چیده تمام اینها رو که تو تجربهش کنی. از اون اولت هم خودت شروع کردی که چیدمانه شدی، اینجوری تجربه کنی. پس اما اگه داری تجربهش میکنی، رها باش، بذار اون چیدمانت بیشتر تغییر کنه برای خوبی، برای رشد به بالا. پس شما هر چقدر ذهنتون درگیر میشه برای منفی، شما دنیای بیرونت رو خیلی منفی تجربه میکنی. کار از دست میدی، پول از دست میدی، خانواده از دست میدی. و رها باشی کامل. وقتی رها میشی تمام خوبی ها رو جذب میکنی. وقتی که جذب میکنی، وقتی رها هستی، حال خوبه. اون حال خوبه در دنیای درون به دنیای بیرون انتقال داده میشه. انسان کارایش اینه که تولید انرژی، ارتعاش، فرکانس میکنه. اصلا این زمینی که روش حضور داریم روی 3 تا کلمه داره حرکت میفته: انرژی، ارتعاش، فرکانس، که اینجا تولید میکنه برای کل هستی.